باراکا با چهره‌ای زشت و دستانی تیغ مانند وحشی‌ترین جنگجوی آوتورده. اون با قدرت بدنی خارق‌العاده و مهارت‌های مبارزه مرگبار هر دشمنی رو به خاک و خون می‌کشه، از یه بازرگان قابل احترام در دنیای آوتورد تا راز بیماری عجیبش و تبدیل شدنش به یکی از مخوف‌ترین شخصیت‌های بازی. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 فکت جالب درباره کاراکتر باراکا از سری مورتال کامبت. اولین حضور باراکا تو سری بازی‌های مورتال کامبت مربوط به بازی مورتال کامبت 2 میشه. باراکا در ابتدا یه بازرگان قابل احترام در دنیای آوتورد بوده، اما بعد از ابتلاش به یه بیماری مرموز شکل و ظاهرش عجیب و بد ترکیب میشه و در نهایت به خدمت نیروهای شر در میاد و تبدیل به تارکاتان میشه. بازیگر کاراکتر باراکا تو شماره دوم مورتال کامبت ریچارد دیویزیو علاوه بر باراکا نقش کینو و کابال رو هم تو نسخه های کلاسیک مورتال کامبت بازی کرده. در اولین حضور باراکا یعنی در بازی مورتال کامبت 2 ظاهراً قرار بود باراکا یه فیتالیتی بسیار خشن داشته باشه که توش شکم حریف رو پاره کنه و دل و رودش رو بریزه بیرون، اما مثل اینکه اون موقع این فیتالیتی حتی با استانداردهای خشونت‌آمیز سری بازی‌های مورتال کامبت هم بسیار خشن به حساب می اومده، واسه همین حذفش کردن. اما این فیتالیتی رو کلاً کنار نذاشتن و در بازی مورتال کامبت 9 برای شخصیت کابال در نظر گرفتن. در فیلم مورتال کامبت انایلیشن باراکا به همراه بقیه تارکاتان‌ها با لوکنگ مبارزه میکنن، در حالی که لوکنگ قصد نجات کیتانا رو داره. نکته جالب اینه که اگه با دقت به صحنه‌ای که لوکنگ باراکا رو با لگد درون گودال آتش میندازه نگاه کنین، میبینین که اونجا اصلا باراکا نیست که میفته تو گودال، در واقع همون صحنه افتادن رین توسط شاوکان تو گودال آتش رو دوباره استفاده کردن. یعنی به جای اینکه یه صحنه ساده رو دوباره فیلم برداری کنن، دوباره از همون کلیپ قبلی استفاده کردن. برای طراحی شخصیت باراکا در بازی مورتال کامبت چند تا از طراحای بازی به یه مغازه لباس فروشی محلی رفتن و ماسکی شبیه نوسفراتو پیدا کردن. نوسفراتو شخصیتی خوناشام در فیلم‌های کلاسیکه. اونا برای اینکه ظاهر این ماسک ترسناکتر بشه رنگامیزیش کردن و ناخن‌های مصنوعی بهش اضافه کردن تا شبیه دندونای نیش بلند به نظر برسه، چون بودجه بازی در ابتدای کار آنچنان زیاد نبود. ریچارد دیویزیو یعنی بازیگر نقش باراکا تو بازی مورتال کامبت 2 گفته که بازی کردن این نقش اصلا راحت نبود، چرا که هر بار که ماسکم رو برمی داشتم عرق مثل آب از صورتم میریخت، چرا که زیر ماسک خیلی گرم میشد. در بازی مورتال کامبت اکس خود کاراکتر باراکا قابل بازی نبود، ولی به جاش باراکا یا یکی از جنگجوهای تارکاتان تبدیل به میزبان یه موجود فضایی شبیه به کاراکتر زینومورف شده بود. البته این زینومورف دیگه یه ایلین عادی نبود، بلکه یه تیکه از وجود تارکاتان هم درونش بود. در بازی مورتال کامبت گولد باراکا چندین میخ بزرگ روی بدنش داره. دلیلش هم اینه که ظاهراً در جریان یه مبارزه با کونگ لاو بدنش از وسط نصف شده بوده. داستان از این قراره که در بازی مورتال کامبت تریلوجی باراکا با کونگ لاو میجنگه و شکست میخوره. کونگ لاو هم فیتالیتی معروفش با کلاه رو روی باراکا انجام میده و اون رو از وسط نصف میکنه، اما به طرز معجزه‌آسایی باراکا زنده میمونه. دلیل زنده موندنش هم این بوده که اون میخای بزرگ روی سینه‌اش باعث شده بود که بدنش کامل از هم نپاشه و نمیره. از طرفی یه بیوگرافی استفاده نشده از باراکا هم وجود داره که میگه در واقع باراکا تو اون مبارزه با کونگ لاو مرده و شیناک زندش کرده. در بازی مورتال کامبت 1 تارکاتان‌ها دیگه یه نژاد جدا نیستن، بلکه ساکنین آوتورد هستن که به یه بیماری مرموز به اسم تارکات مبتلا شدن. این بیماری به مرور زمان باعث میشه که شهروندان آوتورد به هیولاهای وحشی تبدیل بشن. شکل ظاهریشون تغییر میکنه و کم کم دیوونه میشن. بعضی از فیتالیتی های باراکا در سری بازی های مورتال کامبت اینا هستن:
جالبه که بدونین ملینا هم تا حدودی هم نژاد باراکاه. در بخشی از داستان مورتال کامبت شاوکان به کمک شنگ سونگ یه موجود دورگه نیمه انسان به اسم ملینا رو به عنوان خواهر دوقلوی کیتانا ایجاد میکنه تا همبازی و نگهبان کیتانا باشه، چون میترسیده که کیتانا بهش خیانت کنه. شنگ سونگ از گوشت و رگ و پی ایدنیایی و خون تارکاتانی برای ساخت ملینا استفاده میکنه تا قدرتمندتر و وفادارتر باشه، اما این تولد عوارضی هم برای ملینا به دنبال داشت و اون دارای دندون و چشمهای تارکاتانی شد. برای همین از ماسک برای پوشوندن چهرش استفاده میکنه. باراکا تو 2 تا تریلر تبلیغاتی برای بازی مورتال کامبت دیسپشن حضور داشته. تو یکی از این تریلرها با ملینا مبارزه میکنه و تو تریلر دیگه با ساب زیرو، اما تو هر 2 تا تریلر شکست میخوره. تو یکی از کامیک های قدیمی مورتال کامبت جانی کیج با باراکا مبارزه میکنه. تو جایی از مبارزه جانی کیج از اون حرکت لگد پرشی معروفش استفاده میکنه و به جای حساس باراکا ضربه میزنه، ولی باراکا حتی تکون هم نمیخوره. ظاهرا تارکاتان ها مثل حیوانای وحشی ان، شاید هم عقیم شده باشن یا شاید اونقدر تمرین کردن که دیگه این نقاط ضعف رو ندارن. تو پایان بندی باراکا تو بازی مورتال کامبت ورسس دی سی یونیورس بعد از شکست دادن دارکان دنیا به حالت عادی برمیگرده و اون خشم مبارزه‌ای که ایجاد شده بود از بین میره. اما این اتفاق برای تارکاتان ها رخ نمیده. برعکس این خشم باعث میشه که این موجودات وحشی از اوتورد حتی خونخوارتر هم بشن. اونا سرشون رو با خون دشمناشون رنگ و به همه دنیاها حمله میکنن و شکستشون میدن. در واقع باراکا و نژاد تارکاتان یه جورایی تبدیل به نسخه‌ای از اون موجودات فضایی به اسم دامینیدر تو دنیای کامیک های دی سی میشن. باراکا و ملینا از اول داستان سری مورتال کامبت با هم دشمن بودن، با اینکه گاهی هم مجبور میشدن با هم متحد بشن، ولی همیشه سعی میکردن همدیگر رو بکشن. اما تو پایان بندی باراکا تو بازی آرماگدن بعد از اینکه باراکا بلیز رو شکست میده، قدرت بلیز رو به دست میاره و حالا دیگه لازم نیست به کسی خدمت کنه. در ادامه شاوکان و اوناگا رو بالای هرم فرا میخونه و بهشون 2 تا انتخاب میده، تسلیمش بشن یا بمیرن. شاوکان و اوناگا هم بلافاصله بهش حمله میکنن، اما باراکا تیغه هاش رو 2 برابر بزرگتر میکنه و قلب هر دوشون رو میدره و جسدشون رو از بالای هرم به پایین پرت میکنه. بعدش هم سراغ یه موضوع مهمتر میره، انتخاب ملکه. به ملینا یعنی دشمن همیشگیش پیشنهاد میده ملکش بشه و ملینا هم عاقلانه قبول میکنه. اگه دوست دارین بدونین واقعا چقدر فن سری رزیدنت ایول هستین، این ویدیو رو از دست ندین. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 40 سوال چالشی از سری رزیدنت ایول. ربکا چمبرز عضو کدوم شاخه از گروه استارز بود؟ براوو، آلفا، ایکس، لاندا.